دعای قبل از خوردن غذا. والله خداوندا چگونه تو را شکر نماییم، نعمای تو نامتناهی است و شکرانه ما محدود. چگونه محدود شکر غیر محدود نماید؟ عاجزیم از شکر الطاف تو و به کمال عجز توجه به ملکوت تو می نماییم و طلب ازدیاد و نعمت و عطای تو می کنیم. تویی دهنده و بخشنده و توانا.